عمود پرواز به هواگردی میگویند که میتواند در هوا ثابت بماند یا به صورت عمودی نشست و برخاست کند. از هواگردهایی که جزء دسته عمود پروازها طبقه بندی میشوند میتوان هواپیماهای بال ثابت، هلیکوپترها، چرخ بالها و تیلت روتورها یا کج پروانه ها را نام برد. هواپیمایی که عمود پرواز است میتواند هم به طور معمول تیکاف کند و یا در باندها و مسافت‌های کوتاه تیکاف کند و همچنین میتواند به طور عمودی نشست و برخاست کند. عمود پرواز در اصل زیر مجموعه تیکاف در مسافت کوتاه می باشد و همچنین حتی هواپیماهای سبکی که می توانند عمود نشست و برخاست کنند جزء دسته عمود پروازها طبقه بندی می شوند. در کنار تمامی هواگردهای عمود پروازی که هستند، هواپیماهای عمود پرواز در زمینه نظامی کلاً به دو دسته تقسیم می شوند. یکی تیلت روتورها مانند V22 هستند و دسته دیگر جنگنده های عمود پرواز مانند F35B و در بخش غیر نظامی هم در حال حاضر فقط هلیکوپترها عمود پرواز هستند که هرچند طرح‌های دیگری هم در دست توسعه است. اما یه سوال، چی شد که عمود پروازها به وجود اومدن؟ نظریه ساخت هواگرد عمود پرواز اولین بار در چند قرن پیش توسط لئوناردو داوینچی ابداع شد که نقشه ها و نظریه های از یک پرنده عمود پرواز را در کتاب خود ترسیم کرده بود. اولین بار یک هواگرد عمود پرواز در سال 1907 پرواز کرد، ولی این هواگردها در بعد از جنگ جهانی دوم مرسوم شدند. علاوه بر اینکه هلیکوپترها توسعه یافتند، طرح‌های دیگری که دارای بال ثابت بودند و همچنین از روتور بهره می‌بردند هم ابداع شدند، مانند طرح‌های هنری بلایندر در سال 1925 و طرح نیکولای تسلا در سال 1928. ناسا هم طرح عمود پرواز XV-15 را در سال 1977 توسعه داد که در واقع یک تیلت روتور بود. تیلت روتور به یک نوع هواگرد عمود پرواز میگویند که موتور توربوپراپ آنها دارای ملخ است. البته که همه توربوپراپ ها ملخ دارند و برای برخاستن و یا نشست عمود موتور به طرف بالا حرکت کرده تا ملخ هوا را به طرف پایین به جریان در بیاورد و در آسمان موتور به طرف جلو حرکت می کند تا ملخ هوا را از جلو به عقب بزند. در سال 1948 طرح X13 برای نیاز نیروی دریایی آمریکایی توسعه یافت و در کنار این طرح‌ها شرکت‌های لاکهید و کانیور هم طرح‌های خود را ارائه دادند و قرار بود این طرح یک هواگرد عمود پرواز برای نشست و برخاست بر روی ناوهای جنگی باشد. چیزی که تأثیر زیادی بر روی جت‌های عمود پرواز داشت موتور جت ساخته شده رولز رویس بود. در سال 1957 طرح شورت SC1 در بریتانیا توسعه یافت. هواگرد شورت SC1 اولین هواپیمای بال ثابت انگلیسی ها بود. در اصل SC1 برای این ساخته شده بود که در زمینه مشکلات پرواز عمودی تحقیق شود و درخواست ساخت این پرنده در سال 1953 توسط دولت انگلستان صادر شده بود و قرار شد تا سال 1954 تعداد 2 فروند از این پرنده ساخته شود. از دیگر جت‌های عمود پرواز میتوان یاک 130 روسی را نام برد که این پرنده برای این ساخته شده بود که بر روی ناوهای نیروی دریایی اتحاد شوروی به طور عمود نشست و برخاست کند. این هواپیما از روی یاک 36 که در دهه 70 دنبال میشد توسعه یافت و تا سقوط شوروی یک هواپیمای مافوق صوت پرواز تحت عنوان یاک 141 ساخته شد. یاک 38 دارای 3 موتور بود، 2 موتور برای برخاست عمود و 1 موتور برای حرکت رو به جلو. مصرف سوخت بالا و برد کم به دلیل داشتن 2 موتور مستقل برای عمود پروازی باعث شد با کمتر از 20 سال سن از نیروی دریایی شوروی خارج شود و در نهایت یک هواپیما با نشست و برخاست متعارف یعنی سوخو 33 جای آن را بگیرد. تفکر این بود که از همان موتوری که برای پرواز عمود استفاده می شود از همان موتور هم برای کروز استفاده شود. موتور هاوکر سیدلی پگاسوس.
این موتور دارای نازل متحرک بود که برای پرواز عمود به سمت پایین و برای کروز به سمت پشت متمایل می شدن. در کنار این موتور هواپیمای P1127 توسعه یافت که در نهایت هریر نام گرفت و طرح P1154 که مافوق صوت بود در سال 1965 لغو شد. فرانسوی ها هم برای رقابت با انگلیسی ها طرح عمود پرواز مافوق صوت بر اساس میراژ 3 توسعه دادند. هریر یا به اصطلاح هاریر تنها یک موتور داشت و همان موتور برای پرواز عمود و پرواز افقی استفاده می شد. موتور در مرکز بدنه قرار داشت و 2 خروجی در هر سمت وجود داشت که می توانست نسبت به عقب بدنه تا 90 درجه به طرف پایین برگردد. این خروجی ها برای برخاست عمود بود. هریر به واسطه این خروجی ها می توانست به صورت عمود برخیزد و یک اهرم در کابین خلبان وجود داشت که برای برخاست خروجی با زاویه 90 درجه به طرف زمین برمیگرداند. وقتی هواپیما با افزایش فشار موتور از روی زمین برمیخواست، یک سامانه اتوماتیک که البته قابل تنظیم به صورت دستی است، خروجی ها را به آهستگی به سمت عقب برمیگرداند تا جنگنده به سمت جلو برود. زمانی که هریر به سرعت افقی مناسب رسید، خروجی ها به صورت کامل به سمت عقب برمیگردند و در زاویه 0 درجه قرار میگیرند. هریر در هنگامی که کاملا مسلح بود نمی توانست برخاست عمود داشته باشد، اما می توانست با قرار دادن خروجی خود در زاویه 55 درجه با یک خزش 50 متری از زمین برخیزد. این روش بسیار روش مؤثری بود، نه پیچیدگی داشت و نه مصرف سوخت را بالا می برد. برای همین هریر اولین هواپیمای عمود پرواز جهان بود که عملیاتی شد و بسیار هم خوش درخشید. F-35 همکنون تنها جنگنده عمود پرواز در حال تولید در جهان است. البته F-35 چندین مدل دارد که نسخه F-35B که برای سپاه تفنگدار دریایی آمریکا ساخته شده نسخه عمود پرواز است. F-35 یک موتور دارد برای برخاست عمود خروجی. موتور در عقب 90 درجه به طرف پایین برگشته و از طرف یک روپوش در پشت کابین خلبان باز می شود که در واقع ورودی هوای یک فن بزرگه که به موتور وصله و از قدرت اون نیرو می گیره. در واقع در F-35 در هنگام برخاست عمود قدرت موتور از عقب و مرکز جنگنده به طرف پایین داده می شود تا جنگنده از سطح زمین برخیزد. همکنون غیر F-35 که ساخت لاکهید مارتین آمریکاست، هیچ کشوری هواپیمای عمود پرواز تولید نمی کند. تنها برخی منابع چینی مدعی هستند که چین به دنبال ساخت یک نسخه عمود پرواز J-31 است، ولی آن نیز قابل تایید نیست. اما دست کم همکنون هیچ طرح دیگری به غیر از F-35 به شکل تولیدی وجود ندارد. اینم از بررسی هواپیماهای عمود پرواز. امیدوارم از این ویدیوی دانستنی نظامی لذت برده باشید.